بازی مارولز اسپایدرمن 2 یعنی جدیدترین شماره اسپایدرمن پر از جزئیات مخفیه. درست اون لحظه که بین زمین و هوا و لابلای ساختمان‌های سر به فلک کشیده بروکلین در حال گشت و گذارین، ممکنه یه دفعه با یه راز یا مکان عجیب و غریب روبرو بشین که قبلا اونا رو جایی دیده باشین، یا شما رو یاد یه شماره دیگه از بازی یا یکی از شخصیت‌های کامیک بوکی دنیای مارول بندازه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 25 فکت جالب درباره بازی اسپایدرمن 2. اگه به کلیسای ترینیتی تو فاینانشال دیستریکت برین و ساعت کلیسا رو چک کنین، میبینین که ساعت انگار گیر کرده و همیشه روی 1:21 بعد از ظهر قرار داره. 1:21 دقیقاً لحظه‌ایه که گوین استیسی تو فیلم اسپایدرمنی که آندرو گارفیلد توش بازی میکرد میمیره و تو اون صحنه ساعت برج روی 1:21 فریز میشه. تو قسمت جنوب شرقی منطقه سنترال پارک یه نقاشی دیواری رو میتونین رو دیوار ببینین. پای نقاشی پر از دسته‌گله و کنارش هم یه عروسک اسپایدرمن به چشم میخوره. این نقاشی در واقع چهره کریگ گودمن، تکنیکال آرتیست شرکت اینسامنیاکه که متاسفانه در سال 2019 از دنیا رفت. همکارانش این یادبود رو براش ساختن که همیشه یادش زنده بمونه. بالای برج آسکورپ اگه به آنتن روی برج دقت کنین میبینین که خیلی آسیب دیده است. این آسیب دیدگی به خاطر اینه که تو سال 2018 در جریان بازی قبلی در میانه مبارزه پیتر و داک آک آنتن روی برج دچار آسیب دیدگی شد. نکته عجیب دیگه تبلیغات تجاری برندهای معروف تو بازیه. ظاهرا برای این بازی با آدیداس قرارداد بستن، چون تو منطقه تایم اسکوئر یه فروشگاه هست که کلا لوازم آدیداس میفروشه. تو جای دیگه ای از بازی مایلز مورالز یه کاستوم برای خودش طراحی میکنه با یه جفت کتونی آدیداس. حتی تو دنیای واقعی آدیداس یه کتونی اسپایدرمن زده که $220 قیمتشه. جالبه که بدونین شما میتونین تو بازی با یه دوچرخه شهر نیویورک رو بگردین. تو بازی اسپایدرمن کی فکرشو میکرد معلق بودن بین ساختمونا رو ول کنین و دوچرخه سواری کنین؟ یه عمارت متروکه پر از نقاشی‌های گرافیتی رو در و دیوارش تو بازی دیده میشه. عمارتی که معلوم سالهاست کسی پاشو توش نذاشته. اگه حس میکنین این مکان آشناست حق دارین، چون اینجا عمارت اکسمن هاست. احتمالاً وقتی بازی وولورین اینسامنیاک ریلیز بشه میفهمیم دقیقاً تو این عمارت چه خبره. بدون اسپویل اگه بخوایم بگیم، وقتی داستان بازی اسپایدرمن 2 رو تموم کنین یه تغییر کوچیک تو نقشه بازی اتفاق میفته. اگه برین سمت باغ وحش شهر دیگه اونجا خالی نیست، چرا که ببر خونگی کریون رو میتونین اونجا پیدا کنین و حتی میتونین نوازشش کنین. یه سری از تفاوت‌های جالب مربوط به شخصیت دردویل تو بازی میشه. دردویل همونطور که میدونین یه شخصیت خیالی از کامیک‌های مارول و اسم اصلیش مت مورداکه. اون یه وکیل نابینا تو یکی از محله‌های نیویورکه. مت در کودکی به دلیل حادثه‌ای بیناییش رو از دست داده، اما حواس دیگه‌اش مثل شنوایی و حس لامسه به شکل خارق‌العاده‌ای تقویت شدن. مت روزها به عنوان وکیل برای عدالت مبارزه میکنه و شب‌ها با لباس دردویل به عنوان یه نگهبان با جنایتکارا مقابله میکنه. حالا نکته جالب اینجاست که تو بازی دفتر وکالت مت مورداک بسته شده و اون دیگه وکالت نمیکنه. همچنین کافه جوسی، یعنی همون جایی که دردویل و دیگران اونجا جمع میشدن، تابلوی اوپن داره اما کسی داخلش نیست. ظاهراً اسپایدرمن 2 آخرین بازی بوده که استنلی، یعنی خالق معروف خیلی از شخصیت‌های کامیک بوکی توش حضور داشته و بعدش از دنیا رفته. واسه همین سازنده ها برای ادای احترام بهش یه مجسمه براش تو شهر درست کنار غذاخوری میکس داینر، یعنی رستورانش تو بازی قرار دادن. به خاطر اینکه به مشکل کپی رایت نخورم، وقتی مایلز لباس اسپایدریش رو میپوشه به جای کتونیای جردن کتونیایی با مارک اینسامنیاک پوشیده. بعد از تموم کردن یه مأموریت بزرگ، اگه روزنامه‌های سطح شهر رو چک کنین می‌بینین که سرتیترهای روزنامه دیلی بیگل بسته به داستان بازی عوض میشن، جزئیاتی که کمتر کسی بهشون توجه میکنه. تو بازی اگه بخواین به مردم حمله کنین نمیتونین این کارو انجام بدین، فقط کافیه بریم بغل یه NPC و دکمه مشت رو بزنین، ببینین چه اتفاقی میفته. یه نکته مخفی دیگه هم هست که در حالت عادی نمیتونین پیداش کنین. اگه بتونین محدودیت‌های مکانی بازی رو بردارین و به زیر نقشه بازی برین، تونل‌هایی پیدا می‌کنین که به یه فاضلاب مخفی با یه تخت پادشاهی ختم میشه. یه سر کرگدن هم اون پشت رو دیوار به چشم می‌خوره.
در جریان بازی وقتی آسیب میبینین لباس اسپایدرمن هم صدمه میخوره. هرچی میزان سلامتیتون کمتر بشه لباستون پاره پوره تر میشه و جالبه که این ویژگی برای همه کاستوما صدق میکنه. همونطور که میدونین بازی پر از لباسا و آوتفیت‌های مختلفه، ولی اگه دائما لباستون رو عوض کنین جیمسن ازتون شاکی میشه و میگه اسپایدرمن فکر کرده قرار مجری مراسم اسکار بشه که هی لباس عوض میکنه. در جریان مبارزه با سندمن مقدار زیادی شنوماسو و آوار به جا میمونه که باید ساعتها وقت گذاشت تا از سطح شهر پاک بشن، ولی ظاهرا گروهی به نام دمیج کنترل کمکتون میکنن تا این کار رو انجام بدین. ظاهرا این کمپانی اصلا کارش اینه که بعد از مبارزات سوپر هیروها شهر رو پاکسازی کنه. ظاهرا اینسامنیاک خیلی علاقه داره که لوگوش رو تو هر جایی از بازی استفاده کنه. مثلا حتی روی دریچه فاضلاب هم میتونین لوگوی اینسامنیاک رو ببینین. اگه همه پهپادهای کریون رو دنبال کنین در نهایت سر از یه آپارتمان در میارین. اگه به صدای پیانویی که داخل خونه است گوش کنین متوجه میشین که آهنگ سونات مهتاب بتهوون داره پخش میشه. احتمالاً طرفدارای اسپایدرمن میدونن که سونات مهتاب تو بخشی از بازی اسپایدرمن وب آف شادو پخش میشد. اگه کاستوم رینی سوت رو بپوشین و به مچ دست اسپایدرمن نگاه کنین میبینین که هیچ وب شوتر یا تاراندازی بهش وصل نیست، چون در واقع اسپایدرمن توبی مگوایر تار طبیعی شلیک میکرد. برند اینسامنیاک حتی سر از خونه دکتر کانر هم در آورده. رو پیشخونه آشپزخونه‌اش 2 تا قوطی قهوه هست که روشون نوشته اینسامنیاک بدون کافئین و اینسامنیاک قوی. جالبه که قهوه میتونه بیخوابی بیاره و اینسامنیاک هم به معنی بیخوابیه. یکی از جزئیات خفن که کمتر بهش توجه میشه اینه که اسپایدرمن چقدر مواظب کسی رو نکشه. اسپایدرمن عملاً استخون دشمنا رو خورد میکنه ولی در نهایت زندهشون میذاره. حالا نکته جالبش اینجاست که اگه دشمنا رو از بالای آسمون خراشا پرت کنین میبینین یه تار خود به خود به سمتشون شلیک میشه و اونا رو به ساختمون میچسبونه و نجات میده. وقتی برین تو شهر و بین مردم راه برین بیشتر وقتا مردم بهتون توجه میکنن و شروع میکنن ازتون عکس گرفتن. وقتی اتاق خواب پیتر رو خوب بگردین یه پیام مخفی اونجا دیده میشه که ظاهرا یکی از برنامه نویسای بازی روی یه قوطی اسپری نوشته. کلی متن ریز روشه ولی جالب ترین قسمتش اینجاست. معمولا تو فیلم‌های اسپایدرمن لباس اسپایدرمن کاملا با CGI درست شده و انگار یه تیکه پارچه است، ولی تو بازی‌های اینسامنیاک لباس اسپایدرمن با جزئیات بسیار بیشتری به تصویر کشیده شده. آرامگاه می و بن پارکر یعنی همون عمه می و عمو بن درست بالا سمت چپ نقشه است و میتونین با پیتر یا مایلز برین سراغشون. توسعه دهنده ها حتی دیالوگ‌های خاص برای هر کدوم از اسپایدرمن‌ها در نظر گرفتن. Flying solo now. So much to tell you, May. Harry's back. تریلر دوم بازی GTA 6 که در تاریخ 6 می 2025 یعنی 16 اردیبهشت 1404 به صورت غیر منتظره توسط راکستار منتشر شد، نگاهی عمیق‌تر به دنیای این بازی مورد انتظار ارائه میده. این تریلر که به طور کامل روی کنسول پلی استیشن 5 ضبط شده از لحاظ گرافیکی واقع گرایانه به نظر میرسه و نکاتی جدید درباره داستان و شخصیت‌های